فرض کنین وسط شب یه هواپیما داره از آسمون رد میشه. نه صدایی میشنوین، نه چیزی میبینین. ولی یه سیستم روی زمین هست که میتونه دقیق بگه این هواپیما کجاست، با چه سرعتی داره حرکت میکنه و حتی به کدوم سمت میره. خب هممون این سیستم رو شنیدیم که اسمش راداره، که نه دوربینه، نه صدا ضبط میکنه و نه در واقع اصلا میبینه. ولی چطوری چیزی که نمیبینه رو پیدا میکنه؟ خب جواب کوتاهش اینه که با موج. رادار یه موج رو میفرسته و اون موج به جسم برخورد میکنه و برمیگرده. این یه تعریف یه خطیه و از روی همین برگشت موج اطلاعات رو استخراج میکنه. تقریبا شبیه همون کاریه که صدا با اکو داره انجام میده، با این تفاوت که ما اینجا داریم از موج رادیویی صحبت میکنیم دیگه، نه صوتی. ولی خب این فقط نصف ماجراست، چون اگه همه چیز انقدر ساده بود هیچ هواپیمایی نمیتونست قایم بشه، در حالی که ما میدونیم یه سری هواپیماهایی ساخته شده مثل B2 اسپریت که اینا طوری طراحی شدن که رادارها به سختی میتونن پیداشون کنن. یعنی وقتی موج میخوره بهشون بر نمیگرده یا اصلا از اول دیده نمیشن. که خب تو این ویدیو دقیقاً قراره همینا رو بفهمیم، این که اصلا رادار چطوری کار میکنه، چطوری از یه موج ساده داره اون اطلاعات رو استخراج میکنه و چیزای اینجوری. خب اول از همه اصلا خود کلمه رادار در واقع مخفف رادیو دیتکشن اند رنجینگ، که میشه مثلا تشخیص و اندازه‌گیری فاصله با امواج رادیویی، که تکنولوژیش برای اولین بار حدود دهه 1940 توسط نیروی نظامی آمریکا به شکل جدی استفاده شد. اونم برای یه هدف خیلی مشخص، برای پیدا کردن هواپیماهای دشمن قبل از اینکه دیده بشن. که از نظر مهندسی چطوری کار میکرد؟ خب داخل سیستم رادار یه قطعه خیلی مهم وجود داره به اسم مگنترون که امواج رادیویی خیلی قدرتمندی تولید میکنه. و جالب بدونین این قطعه در واقع همون قطعه اصلی داخل مایکروویو هم هست که داستانش هم خیلی جالبه. میگن پرسی اسپنسر کسی بوده که خیلی تصادفی متوجه این موضوع میشه. اون روی مگنترونا کار میکرده برای رادار و یه روز متوجه میشه که این شکلاتی که توی جیبش بوده آب شده. کنجکاو میشه و یه سری آزمایش‌ها انجام میده و اینجا بوده که میفهمه این امواج میتونن غذا رو هم گرم کنن و بعدش نمونه‌های اولیه مایکروویو رو میسازه. که خب توی مایکروویو ما در واقع یه موج پیوسته و ضعیف رو داریم، در حالی که برعکس مایکروویو توی رادار پالسای کوتاه و قوی تری رو تولید میکنه این مگنترون که میتونه مسافت‌های خیلی طولانی تری رو طی کنه. بعد از تولید این موجا یه آنتن وارد عمل میشه که این آنتن موجا رو متمرکز میکنه و به شکل پرتو باریک مدام به سمت آسمون، حالا به هر جهتی که بخوان، ارسالشون میکنه. در واقع رادار داره پشت هم این کار رو تکرار میکنه، این ارسال ها رو. و اینجاست که یه نکته خیلی مهم من وارد بازی میشه، اینکه امواج رادیویی با سرعت نور حرکت میکنن، یعنی حدود 300,000 کیلومتر بر ثانیه، تا اینکه به یه جسم برخورد کنن، مثلا مثل هواپیما. و وقتی یه موج به هواپیما برخورد میکنه، موج بازتاب پیدا میکنه. ممکنه این بخش شکم تو ذهنتون گنگ باشه که دقیقاً چه اتفاقی میفته تو این برخورد و برگشت موج، که طبیعیه. من خودم هم خیلی جدید بود واسه این موضوع و یه مقدارم گنگ بود، ولی خیلی ساده میتونم براتون توضیحش بدم. در واقع وقتی موج رادار به سطح برخورد میکنه، یه جریان الکتریکی خیلی ضعیف رو روی اون سطح ایجاد میکنه. یعنی انرژی موج باعث میشه بارهای الکتریکی روی اون سطح شروع کنن به حرکت کردن و این حرکت بارهای الکتریکی روی اون سطح خودش یه اتفاق مهمه، چون میتونه یه موج جدیدی رو تولید کنه. پس چیزی که ما در واقع به عنوان بازتاب میبینیم، در واقع باید بگیم یه موج جدیده که توسط خود اون جسم تولید شده. یعنی هواپیما فقط موج رو بر نمیگردونه، بلکه بعد از برخورد موج خودش تبدیل میشه باز به یه فرستنده کوچیک که توسط آنتن رادار دریافت میشه. حالا اینجاست که بخش هوشمند وارد میشه، کامپیوتر، و پردازش رو انجام میده. یعنی رادار فقط موج نمیفرسته و نمیگیره، بلکه اون چیزی که دریافت میکنه رو تحلیل هم میکنه بر اساس 2 فاکتور خیلی مهم. یکی قدرت سیگنال برگشتی و زمانی که طول کشیده تا موج بره و برگرده. و با استفاده از این اطلاعات سیستم میتونه محاسبه کنه که اون جسم دقیقاً کجاست، چقدر از رادار فاصله داره
و تو بعضی سیستم ها با چه سرعتی هم داره حرکت میکنه. در واقع رادار با گوش دادن به امواج‌های برگشتی یه تصویر از محیط اطرافش میسازه که البته اینم باید بگم همیشه بی‌نقص نیست. مثلا یکی از چیزایی که خیلی رو عملکردش تاثیر میذاره آب و هواست. وقتی بارون میاد اون قطره‌های ریز آب توی هوا خودشون با موج رادار برخورد میکنن و خب این تاثیرگذاره. یعنی قبل از اینکه موج حتی به هواپیما برسه یه بخشی از انرژیش رو داره از دست میده و در نتیجه سیگنالی که برمیگرده هم ضعیفتر و نویزی تره. ولی شاید جالب ترین حالت وقتیه که ما لایه های مختلف هوا رو داریم، یعنی مثل باد، طوفان و همزمان بارون و این چیزا، که تو این شرایط باعث میشه موج رادار خم بشه. یعنی به جای اینکه مستقیم حرکت کنه مسیرش تغییر کنه و این میتونه باعث بشه که رادار یه جسم رو در یه جای اشتباهی نشون بده یا حتی چیزایی رو ببینه که اصولا نباید قابل دیدن باشن. در نهایت رادار فقط به موج وابسته است و وقتی محیطی که توش موج حرکت میکنه تغییر کنه، تصویری که رادار میسازه هم خب غالبا تغییر میکنه. و خب یکی از راه حل های این داستان چی میتونه باشه؟ استفاده از فرکانس موجای مختلف. این مفهوم خیلی شبیه همون مفهوم فرکانس تو بحث صدا و صوته، ولی یه سری تفاوت ها هم داره. مثلا اینجا ما از واحد گیگاهرتز واسش استفاده میکنیم، اما دقیقاً مثل همون بحث صوت اینجا هم فرکانس های پایین تر برد بیشتری دارن اما جزئیات کمتری رو میتونن دریافت کنن. یعنی فقط یه تصویر کلی به ما میدن، اما فرکانس های بالاتر دید دقیق تری میتونن بهمون بدن. اما خب همونجور که گفتیم تو شرایط های جوی نامتعادل ضعیفتر میشن این فرکانس های بالاتر. توی رادارهای امروزی برای اینکه بهترین نتیجه رو بگیرن یا از چند فرکانس همزمان استفاده میکنن یا فرکانس رو مدام تغییر میدن. یکی دیگه از چیزهایی که تو بحث رادار خیلی مهمه رزولوشنه، یا به اختصاص برای رادارها بهش میگن انگولار رزولوشن. تقریبا میشه گفت همون چیزی که الان تو ذهنتون هست از تعریف رزولوشن درسته. اینجا هم تعیین میکنه رادار چقدر دقیق میتونه بگه یه جسم کجاست، یا اینکه وقتی دوتا هدف خیلی به هم نزدیکن بگه مثلا یکی هستن یا این دوتا چیز متفاوتن. و دوتا چیز هم بیشتر از همه روش تاثیر میذاره. یکی اندازه آنتنه که خب هرچی آنتن بزرگتر باشه دقت زاویه بیشتری داره اون رادار، و دوم هم فرکانسه، یعنی فرکانس های بالاتر طول موجهای کوتاهتری دارن ولی انگولار رزولوشن بهتری به ما میدن. خب اینجا یه سوال دیگه که برای من ایجاد شده بود تو بحث رادار این بود که آیا من میتونم با یه رادار بزرگ با یه رزولوشن بالا یه هواپیمای در حال حرکت توی کشور دیگر رو هم ببینم یا نه؟ جوابش اینه که با رادارهای معمولی، با رادارهای رایج که توی فرودگاه‌ها یا سیستم‌های نظامی دارن استفاده میشن، نمیشه فاصله‌های خیلی دور رو دید. چرا؟ چون خب زمین گرده و موج رادار معمولا مستقیم حرکت میکنه و بعد از یه فاصله‌ای هدف میره پشت افق. ولی یه سری استثناء هم هست، رادارهای خاص که بهشون میگن over the horizon. این رادارها از یه ترفند استفاده میکنن و از لایه‌ای به اسم یونوسفر کمک میگیرن، اگه درست تلفظش کنم. یونوسفر در واقع یه لایه از جو زمینه که پر از ذرات بارداره، یونها و الکترون‌ها و اینا، و خیلی بالاتر از ابر و هواپیما هاست. این یونوسفر میتونه بعضی از امواج رادیویی رو برگردونه یا رفلکت بده، خم کنه. به همین دلیلی که سیگنال های رادیویی میتونن مسافت های خیلی طولانی تری رو هم طی کنن. مثلا از یک کشور دیگر رو ببینن بدون مثلا استفاده از ماهواره. ولی محدودیتش اینه که دقتش کمتره و بیشتر هم به شرایط جوی و خورشید و اینا وابسته است و همیشه قابل اعتماد نیست. و خب حالا که از نحوه کارکرد رادارهای تصویر نسبتا خوبی دیگه تو ذهنمون شکل گرفت، وقتشه بریم سراغ همون سوال اصلی که اول ویدیو مطرح کردم. اینکه چطوری یه سری هواپیما مثل B2 اسپریت دارن از شناسایی شدن توسط این رادارها فرار میکنن. قبل از اینکه بخوام جواب این سوالو بدم باید بگم که اگه شما مثل من به همچین موضوعای علاقه دارین، مثل فیزیک امواج یا صوت، حتما کانال رو سابسکرایب داشته باشین که ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندین. خب اول از همه اینکه جنس بدنه، یعنی اون متریال این هواپیماها با هواپیماهای عادی متفاوته که بهشون میگن رم، رادار ابزوربنت متریال. یه پوشش خاصه
روی بدن این هواپیما که کمک میکنه رادار سخت‌تر بتونه اونها رو ببینه. در واقع رم مثل یه اسفنج عمل میکنه در مقابل موج و این موج رو میبله. یعنی به جای اینکه موج کامل برگردونه سمت رادار، در واقع یه بخشی از این موج گم میشه. اما فقط این هم نیست. وقتی شما به یه هواپیمایی مثل B2 اسپریت نگاه میکنین، خب اولین چیزی که به چشتون میاد همین طراحی عجیبیه که داره. در واقع شکل این هواپیماها یه جوری طراحی شده که امواج رادیویی رو به جهت‌های اشتباه بازتاب بده که رادار نتونه دریافتشون کنه و حتی این طراحی طوری انجام شده که موتورها عمیقاً توی بدنه هواپیما قرار بگیرن تا بتونن حتی این حرارتی که از هواپیما خارج میشه رو هم کنترل کنن. پیشنهاد میکنم حتما سرچ کنین و هواپیمای B-21 ریدر رو هم ببینین که در واقع نسخه پیشرفته تر و مدرن تر همین هواپیمای B2 هستش. خب خیلی ممنونم که تا آخر ویدیو همراه من بودین. امیدوارم جواب یه سری از سوالاتتون رو گرفته باشین و من کیانم و اینجام کازلبه. مرسی.